وقتی دیدن ملت همه میگن که ما رژیم فاسد طاغوتی را نمیخواهیم، اونها تسلیم شدند و اون آدم را از اینجا بردند و شما بیرونش کردید از اینجا. این یک درسی است برای ما در طول تاریخ که اگر ما بخواهیم مقاصد خودمون را، کشور خودمون را به اون طوری که هستش و اون طوری که میخواهیم برسانیم، یعنی به ثمر برسانیم، نتیجه این همه خون و این همه علیل و این همه رزمنده و اینها، باید همه با هم باشیم. این یه درسی است که ما از 22 بهمن فرا گرفتیم و باید این درس را با تمام قوا دریابیم و با تمام قوا حفظ کنیم. این را 22 بهمن باید سرمشق ما باشد در طول زندگی و برای نسل‌های آینده که همه اونها 22 بهمن را که غلبه ایمان بر کفر و الله بر طاغوت و اسلام بر کفر بود باید حفظ کنند و بزرگ بشمارند.